داری ذره ذره میمیری، نه جسمی. قلبت داره مثل ساعت کار میکنه و نفس میکشی، ولی یه چیزی اون تو، حیاتی ترین و واقعی ترین بخش وجودت، داره خفه میشه. روز به روز، مکالمه به مکالمه، با هر بله الکی که میگی و هر سری که به نشونه تایید تکون میدی، داری کشته میشی. انگار یه دست نامرئی گلوت رو گرفته و داره فشار میده. دست اونا فکر میکنن تا الان باید ازدواج میکردی. اونا فکر میکنن باید یه شغل ثابت و بی خطر داشته باشی. اونا فکر میکنن زیادی ساکتی، یا زیادی شلوغی، یا زیادی بلند پروازی. و تو، چون از سکوت سنگین بعد از مخالفت اونا وحشت داری، اطاعت میکنی. تبدیل شدی به بازیگر یه نمایشی که خودت ننوشتی. داری دیالوگ هایی رو میگی که باورت نمیشه، اونم واسه تماشاچی هایی که اصلاً براشون مهم نیست تو زنده‌ای یا مرده. نیکولو ماکیاولی فیلسوفیه که دقیقاً میدونست چرا این کار رو میکنی. اون میدونست که ذهن آدم چقدر شکننده است و چقدر محتاج اینه که بقیه تاییدش کنن. اما دوای این درد رو هم میدونست. خیلی ها فکر میکنن ماکیاولی فقط راجع به حکومت کردن بر کشورها نوشته، ولی اشتباه میکنن. اون راجع به حکومت بر واقعیت نوشته. قانون اول فلسفه‌اش ترسناکه، ولی حقیقته. اگه بر خودت حکومت نکنی، بقیه بر تو حکومت میکنن. هیچ حد وسطی وجود نداره. یا تو پادشاه ذهن خودتی، یا نوکر توی دربار یکی دیگه. امروز میخوایم یه جنگیری روانی انجام بدیم. میخوایم اون نیاز لعنتی به تایید دیگران رو که از بچگی تو مغزت کاشتن بکشیم بیرون. ما میخوایم بریم سراغ فلسفه قدرتمند و خشن ماکیاولی، نه برای اینکه بقیه رو بازی بدی، بلکه برای اینکه نذاری بقیه باهات بازی کنن. اما هشدار میدم، این حرفا قرار درد داشته باشه. این روانشناسی زرد و انگیزشی نیست که حالت رو خوب کنه. این دفاع شخصیه. وقتی نخایی که دست و پات رو بستن ببینی، دیگه نمیتونی نادیدشون بگیری. ممکنه دوستات رو از دست بدی. ممکنه خانوادت ازت دلخور بشن. بهت میگن سنگ دل، بهت میگن خودخواه. ولی برای اولین بار تو زندگیت دیگه برات مهم نیست، چون بالاخره آزاد شدی. اما برای رسیدن به اینجا باید حاضر باشی اون بخشی از وجودت رو که التماس میکنه تو رو خدا منو دوست داشته باشید بکشی و خاکش کنی. بیایید با بزرگترین دروغ شروع کنیم. دروغی که تو رو برده نگه داشته. بهت گفتن خوب بودن یعنی مطیع بودن، یعنی خودت رو فدای بقیه کردن. بهت یاد دادن که اوج اخلاق یعنی ایثار. این اخلاق بردگیه و طراحی شده تا تو رو ضعیف نگه داره. ماکیاولی تو کتاب شهریار میگه آدمی که بخواهد در همه چیز حرفه خود را خوبی قرار دهد، در میان آن همه کسانی که خوب نیستند قطعاً نابود خواهد شد. این جمله رو باید با طلا نوشت. اگه اصرار داری با همه مهربون باشی، نابود میشی. چرا؟ چون دنیای خرس‌های مهربون نیست. آدما با نفع شخصی، ایگو و غریزه بقا جلو میرن. وقتی احساسات اونا رو به واقعیت خودت ترجیح میدی، انگار با یه دسته گل رفتی وسط دعوای چاقو کشی. فکر میکنی با فداکاریت داری عشق میخری؟ فکر میکنی اگه خودت رو آتیش بزنی تا اونا گرم بشن ازت تشکر میکنن؟ نه رفیق. وقتی تبدیل به خاکستر شدی تنهات میذارن تا برن دنبال یه هیزم تازه بگردن. این واقعیت تلخ طبیعت انسانه که ماکیاولی از نادیده گرفتنش متنفر بود. آدما ناسپاس، دمدمی مزاج، دلسرد کننده و حریصن. تا وقتی موفق باشی و به دردشون بخوری دورت میگردن. جون و مالشون رو تعارفت میکنن، ولی به محض اینکه خطر نزدیک بشه یا تاریخ مصرفت تمام شه علیهت شورش میکنن. این بدبینی نیست، این مشاهده است. به زندگی خودت نگاه کن. چند بار خواستی بگی نه ولی گفتی باشه؟ آیا بعدش بهت احترام گذاشتن؟ یا دفعه بعد توقعشون بیشتر شد؟
وقتی برای بقیه زندگی میکنی، داری بهشون یاد میدی چطور باهات رفتار کنن. داری فریاد میزنی که وقت من بی ارزشه، مرزهای من شوخیه و روح من فروشیه. تغییر ماکیاولیستی از اونجایی شروع میشه که بفهمی خوبی بدون قدرت فقط میشه تسلیم شدن. فضیلت واقعی قدرت نگفتن میخواد. قدرت اینو میخواد که تحمل کنی کسی ازت بدش بیاد. قرار نیست آدم شروری بشی. قرار نیست بری به بقیه آسیب بزنی. فقط قراره دیگه بی خطر نباشی. قراره مهربونت رو خرج کسایی کنی که لیاقتشو دارن، نه اینکه مثل تراکت پخش کنی کف خیابون تا شاید تاییدت کنن. ماکیاولی میگه پادشاه طلاهاش رو کف کوچه نمیریزه به امید اینکه مردم عاشقش بشن. اون از خزانش محافظت میکنه. انرژی تو طلای توه. توجه تو پول توه. نریزش با کسایی که حاضر نیستن یه قطره خون برات بدن. زندگی کردن برای خودت با یه حسابرسی بیرحمانه شروع میشه. داری به کی خدمت میکنی و چرا؟ اگه جوابت اینه که چون نمیخوام از دستم ناراحت بشن، تو گروگانی، نه یه آدم آزاد. چرا فکر ناامید کردن پدر و مادر، پارتنر یا حتی غریبه های تو اینترنت باعث میشه دلپیچه بگیری؟ چون معتاد تماشاچی هستی. از نظر بیولوژیکی ما اینطوری سیمکشی شدیم که تو قبیله بمونیم. قدیما اگه قبیله تردت میکرد، خوراک گرگا میشدی. اون اضطرابی که وقتی کسی ازت انتقاد میکنه حس میکنی، صدای مغز بدوی توئه که داد میزنه خطر، دارن بیرونت میکنن، عذرخواهی کن، تسلیم شو. اما تو دیگه تو کار زندگی نمیکنی. اگه رئیست از پروژت خوشش نیاد، از گشنگی نمیمیری. خطر فقط یه توهمه، ولی قفسی که میسازه واقعیه. تو کرلت یه سالن تئاتر ساختی که صندلی‌هاش پر از کساییه که میشناسی. معلم کلاس سوم، بچه‌های باحال دبیرستان، اکس، فامیل. هر تصمیمی میخوای بگیری برمیگردی به اونا نگاه میکنی، منتظر تشویقی و از هو شدن میترسی. این لباس رو بپوشم؟ نگاه به تماشاچی. حرف دلم رو بزنم؟ نگاه به تماشاچی. ماکیاولی میگه سالن رو خالی کن. اون میدونست که آبرو فقط یه ابزاره، نه ارباب. یه پادشاه فقط تا جایی به نظر مردم اهمیت میده که به استراتژیش کمک کنه، نه برای اینکه حالش خوب بشه. فرق بزرگی بین مدیریت برداشت دیگران و نیاز به تایید. مدیریت یعنی قدرت، یعنی حساب کنی اگه اینجا اخم کنم احترام میخرم. نیاز به تایید یعنی ضعف، یعنی وای امیدوارم فکر کنن من باهوشم. لحظه‌ای که نیاز داری اونا برات دست بزنن، اونا صاحبت شدن. باید تماشاچی‌هات رو اخراج کنی. باید بفهمی که بیشتر آدما اصلاً به تو نگاه نمی‌کنن. اونا زل زدن به خودشون. اونا درگیر نمایش خودشون تو سالن تئاتر ذهنشونن و اونقدر مشغول حفظ کردن دیالوگ‌های خودشونن که وقت ندارن فیلم نامه تو رو نقد کنن. تازه حتی اگه قضاوتت کنن، خب که چی؟ بیا فیزیک نظر دیگران رو بررسی کنیم. نظر چیه؟ یه جسم سفته؟ میتونه حساب بانکیت رو خالی کنه؟ نه. نظر فقط یه جرقه عصبی تو مغز یکی دیگه است. چرا اجازه میدی یه واکنش شیمیایی تو جمجمه یکی دیگه مسیر زندگی تو رو تعیین کنه؟ این دیوونگیه. ماکیاولی یه رویکرد دیگه پیشنهاد میده. بی تفاوت بودن. نه اینکه با داد و بیداد بجنگی. وقتی واسه خودت زندگی میکنی، نظر بقیه مثل آب و هواست. اگه بارون بیاد چتر برمیداری، ولی سر ابرها داد نمیزنی. فقط مسیرت رو ادامه میدی. باید بشی تنها تماشاچی سالن خودت. خودت مینویسی، خودت بازی میکنی، خودت نقد میکنی. اگه خودت از چیزی که تو آینه میبینی راضی هستی، سکوت جمعیت هیچ اهمیتی نداره. و اینجاست که میرسیم به معروفترین و البته اشتباه فهمیده شده ترین جمله ماکیاولی تو کتاب شهریار. ترسناک بودن بسیار امن‌تر از محبوب بودن است. زیرا عشق
با پیوند تعهد حفظ می شود که چون انسانها پست فطرتند، هر جا پای نفعشان در میان باشد آن را می شکنند. اما ترس با وحشت از مجازات حفظ می شود که هرگز تو را رها نمی کند. حالا سیاست رو بریز دور. این رو ببر تو روانشناسی خودت. منظور این نیست که دوستات رو ترور کنی. تو دنیای مدرن ترس یعنی حساب بردن و احترام و عشق یعنی دوست داشتنی بودن و بامزه بودن. بیشتر آدما دومی رو انتخاب میکنن. میخوان همون کارمند مظلوم یا رفیق پایه‌ای باشن که به همه چی میگه باشه. فکر میکنن اینطوری امنه، ولی این یه تله است. وقتی اولویتت اینه که همه دوستت داشته باشن، شکل هر ظرفی رو میگیری که توش بریزنت و آدما به آب احترام نمیذارن، یا میخورنش یا میریزنش دور. احترام ماکیاولیستی از داشتن چهارچوب میاد. از این میاد که استانداردهایی داری که سرشون با کسی شوخی نداری. از این درک ساکت میاد که تو توانایی رفتن و ترک کردن رو داری. این همون وحشت از مجازات تو روابط اجتماعیه. این که بقیه بفهمن بودن تو یه امتیازه، نه یه تضمین. اگه واسه بقیه زندگی کنی، وحشت داری که اونا ولت کنن. اگه واسه خودت زندگی کنی، اونا وحشت دارن که تو ولشون کنی. دینامیک کاملاً برعکس میشه. به کسایی که عمیقاً بهشون احترام میذاری فکر کن. آیا اونایی هستن که با همه ی حرفات موافقت میکنن؟ نه. اونایی این که یک کد اخلاقی دارن، اونایی که بدون توضیح دادن میگن نه، ولی بهشون احترام میذاری. تعریف اونا برات ارزشمنده چون کمیاب هستش. ماکیاولی به همون یاد میده نمیتونی زندگیت رو روی فونداسیون محبوب بودن بسازی چون زمینش سسته. حال آدما عوض میشه، ولی اگه زندگیت رو روی عزت نفس بسازی اون دیگه سنگه. برای اینکه پادشاه ذهن خودت باشی باید حاضر باشی بذاری بعضیا ازت بدشون بیاد. اصلاً باید استقبال کنی. اگه هیچ کس ازت بدش نمیاد یعنی داری هیچ کاری نمی کنی، یعنی خنثی هستی. بعد اومدن دیگران یعنی تو مرزهات رو مشخص کردی، یعنی فضایی رو اشغال کردی و گفتی من اینم و یکی دیگه گفته خوشم نمیاد و تو تکون نخوردی. این یعنی قدرت. دست بردار از این که پسر خوب یا دختر خوب باشی. تبدیل شو به یه آدم لاگرد، کسی باش که مأموریتش اونقدر مهمه که براش فرقی نمیکنه بقیه بهش ملحق بشن یا ازش متنفر بشن. یکی از بزرگترین راههایی که قدرتمون رو هدر میدیم با همین دهنمونه. حرف میزنیم، توضیح میدیم، سفره دلمون رو باز میکنیم. یه رویا داری، میری به دوستات میگی. یه برنامه داری، استوری میکنی. ماکیاولی استاد سکوت بود. اون معتقد بود یه پادشاه هرگز نباید نقشه کاملش رو کنه مگر وقتی که کار تموم شده باشه. وقتی نقشه هات رو جار میزنی داری به دشمنات یعنی همون حسودا وقت میدی که علیهت بسیج بشن. زندگی کردن برای خودت نیاز به رازداری استراتژیک داره. تو تاریکی بساز. یه پدیده روانی هست که میگه وقتی به کسی میگی میخوای فلان کار رو بکنی، مغزت یه دوپامین مفت میگیره و حس میکنه کار رو انجام داده. واسه همین انگیزت برای انجام واقعی کار کم میشه. ولی یه سمت تاریک تر هم داره. تو با حرف زدن دنبال اجازه گرفتنی. توضیح میدی تا اونا سر تکون بدن و بگن آره فکر خوبیه. تمومش کن. توضیح دادن مال زیر دستاست. رهبرها توضیح نمیدن، اعلام میکنن یا بهتر از اون عمل میکنن. سکوت یه سپره. ایده های نوزادت رو از بادهای سرد انتقاد حفظ میکنه. ولی مهمتر از همه سکوت مجبورت میکنه به قطب نمای درون خودت تکیه کنی. وقتی نمیپرسی نظر تو چیه، مجبوری بپرسی نظر خودم چیه. اولش ترسناکه. اون سکوت تو کننده است. جای خالی تایید دیگران رو حس میکنی. همون جاست که با خودت آشنا میشی. ماکیاولی توصیه میکنه
با هیچ کس مشورت نکن مگر اینکه اول با خودت مشورت کرده باشی. تبدیل شو به یه جعبه سیاه. اطلاعات میره تو، استراتژی چیده میشه، ولی هیچی بیرون نمیاد تا وقتی که نتیجه حاضر باشه. اون وقت دیگه بقیه نمیتونن باهات بحث کنن، فقط میتونن تماشا کنن. بحث مال نقشه هاست، احترام مال نتیجه هاست. حالا که ذهن رو امن کردیم، باید دور و برت رو امن کنیم. زندگی برای خودت نیاز به تصفیه حساب بیرحمانه با اطرافیانت داره. اینجا جاییه که اکثرا شکست میخورن چون احساساتی میشن. اگه داری یه زندگی نو میسازی، نمیتونی با معمارای خرابکار قدیمی کار کنی. باید جراحی کنی و جراحی یعنی بریدن، یعنی درد، یعنی حذف کردن بخشایی که فکر میکردی مهمن. وقتی شروع کنی واسه خودت زندگی کنی، فرکانست عوض میشه. دیگه بی احترامی رو تحمل نمی کنی. دیگه تو غیبت کردنا شرکت نمی کنی. اون وقت اطرافیانت ازت متنفر میشن، میگن عوض شدی. اینو مثل یه تهمت میگن. جواب تو باید سکوت باشه، چون اونا راست میگن. تو عوض شدی. دیگه آینه‌ای نیستی که عقده‌های اونا رو نشون بدی. ماکیاولی میگه شهریار دانا باید به آنچه مال خودش است تکیه کند، نه آنچه مال دیگران است. این یعنی استقلال عاطفی. یعنی اگه دوستات رفتن چون براشون مرز گذاشتی، در رو براشون باز کن. تنهایی مجازات نیست، یه فیلتره. وقتی صدای مزدورها رو قطع کنی، جا باز میشه واسه آدمای وفادار. ولی اولش باید تحمل کنی که تو اتاق سرد تنها بشینی. بیشتر آدما ترجیح میدن تو اتاق گرم با کسایی باشن که مخفیانه ازشون بدشون میاد، تا اینکه تنها باشن ولی با عزت نفس. تو استثنا باش. سرما رو انتخاب کن. زمان تنها منبعیه که شانس نمیتونه پس بده. پول بر میگرده، قدرت بر میگرده، عشق بر میگرده. ولی زمان که تیک تاک کرد و رفته تو دل سیاهی و دیگه بر نمیگرده. وقتی واسه بقیه زندگی میکنی، داری پنجره‌های طلایی فرصت رو از دست میدی. ساعتها پای درد دل دوستی میشینی که اصلاً قصد نداره مشکلش رو حل کنه. سالها تو شغلی میمونی که پدرت انتخاب کرده. این ادب نیست، این خودکشیه. باید نسبت به وقتت بیرحم باشی. بیرحم یعنی بدون حسرت. یاد بگیر بگی نه، بدون اینکه بعدش خماری عذاب وجدان بگیری. کسی ازت کاری میخواد که خسته‌ات میکنه؟ نه. دعوتی که حوصله‌شو نداری؟ نه. لازم نیست وحشی باشی، فقط باید در دسترس نباشی. پادشاه دم در قلعه نمیشینه تا هر کی رد شد بیاد تو. گارد داره، دیوار داره. چرا دروازه ذهن تو 4 تاک بازه؟ چرا میذاری هر کی با یه گوشی هوشمند بیاد تو مغزت و توجهت رو غارت کنه؟ چیزای کمیاب گرونن، چیزای زیاد ارزون. اگه همیشه در دسترسی یعنی ارزونی. ماکیاولی میگه پادشاه نباید بترسه که بهش بگن خسیس. چون اگه زیادی دست و دلباز باشی، منابعت تموم میشه و فقیر میشی و مردم از پادشاه فقیر بدشون میاد. ولی اگه خسیس باشی، منابعت رو جمع میکنی و میتونی کارهای بزرگ بکنی. با وقتت خسیس باش، مثل اژدهایی که روی طلا خوابیده. چون فقط وقتی وقت اضافه داشته باشی، میتونی روی چیزی سرمایه گذاری کنی که واقعاً تو رو میسازه. خب، وقتی این طناب‌ها رو ببری چی میشه؟ وقتی نمایش رو تمام کنی و تایید گرفتن رو بریزی دور، وارد مرحله‌ای میشی که بهش میگن قابلیت، یعنی انرژی خالص برای تحمیل ارادت به دنیا. یعنی توانایی اینکه تو چشمای شانس و هرج و مرج نگاه کنی و بگی من به این شکل میدم. وقتی واسه خودت زندگی میکنی، قابلیت خودت رو پس میگیری. دیگه قربانی شرایط نیستی. دیگه نمیگی نمیتونم چون بابام نذاشت. میفهمی تنها چیزی که جلوت رو گرفته بی ارادگی خودته؟ این ترسناکترین مرحله است، چون وقتی بقیه رو مقصر میدونی جات امنه.
تقصیر اوناست که من بدبختم. این یه زندان راحته. ولی وقتی افسار رو گرفتی دستت، اگه شکست بخوری تقصیر خودته. سنگینی اون تاج همینه. وقتی دست از کار کردن واسه تشویق بقیه برداری، شروع میکنی به کار کردن واسه میراث خودت. وزنه میزنی نه واسه اینکه خوش هیکل به نظر بیایی، بلکه واسه اینکه سختی آهن رو توی خونت حس کنی. یاد میگیری نه واسه مدرک، بلکه واسه اینکه ذهنت رو تبدیل کنی به سلاح. این یعنی آزادی نهایی و اینجاست که خطرناک میشی. چون آدمی که هیچی از بقیه نمیخواد قابل کنترل نیست. اگه پولشون رو نخوای نمیتونن بخرنت. اگه عشقشون رو نخوای نمیتونن گولت بزنن. اگه تاییدشون رو نخوای نمیتونن تحقیرت کنن. تو میشی یه باگ تو سیستم شرطی سازی جامعه. تو میشی استراتژیک. و پارادوکس عجیب اینجاست. وقتی واسه خودت زندگی میکنی تازه اونجاست که واسه دنیا مفید میشی. آدمی که واسه بقیه زندگی میکنی پر از خشم پنهانه. مهربونیش یه وام با بهره است. ولی کسی که ظرف خودش پره وقتی میبخشه واقعی میبخشه. آدمای قوی ستونن. آدمای راضی کننده مثل پیچک‌های هرزن که میپیچن دور ستون و خفش میکنن. دنیا به کپی از چیزی که فکر میکنی باید باشی نیاز نداره. به تو نیاز داره. قدم اول رو تو باید برداری. باید حاضر باشی که دوستت نداشته باشن. باید حاضر باشی که زندگی کنی. اگه این حرفا چشمت رو باز کرد، ویدیو رو لایک کن. و اگه دوست داری باز از این استراتژی ها ببینی، کافیه کانالم رو سابسکرایب کنی. تا ویدیوی بعدی، بدرود.